به نام صورتگر هستی. توی این ویدیو میخوام یه قایق درست کنم با یه دریا. اول یه توضیح بهتون بدم. این کاردستی مناسب بچه‌های 4 تا 6 ساله. اگر احساس کردین فرزند 4 تا 6 سالتون نمیتونه از پس ساخت این کاردستی بر بیاد و توانمندیشو نداره، حتما برام کامنت بذارین تا راهنمایی‌های لازم رو بهتون بکنم. اما اگر میدونید که میتونه، لطفاً بذارید خودش کار انجام بده. هر جایی که لازم باشه شما بهش کمک بکنین، من توی ویدیو توضیح میدم. اما بقیه کارها که ساده تره خودش به تنهایی میتونه انجام بده. بریم سراغ ساختمون. من برای دریا از یه مقوا استفاده کردم. کارتونای معمولیه. اول برای روش از رنگ آبی کمرنگ استفاده میکنم و میچسبونم تا دریامون رنگش آبی کمرنگ باشه. میتونیدم از رنگ آبی پررنگ استفاده بکنم. من دوست داشتم که آبی کمرنگ بذارم. خب حالا میریم سراغ درست کردن قایقمون. اینم چسبید. برای درست کردن قایق از یه قوطی کبریت استفاده میکنیم. لازمه که دورش رو با یه کاغذ رنگی خیلی خوش رنگ که البته آبی هم نباشه که با رنگ آبمون قاطی نشه بپوشونیم. من رنگ نارنجی رو برمیدارم. از مامان میخوام که یه اندازه تقریبا 4 سانتی برای فرزندتون خط رو بکشین تا برش بزنه. نگاش میکنم ببینم اندازه است. به نظرم یه ذره طولانی تر باشه و بلندتر بهتره. اینقدر خوبه. خودتون متوجه میشین مامان که طولش چقدر باشه. برای فرزندتون بکشین تا برش بزنه. از این دور قایقمون 2 تا احتیاج داریم. پس یکی دیگه بذارید و براش بکشین تا بتونه ببره. خیلی خوبه که بتونه خودش بکشه. این سایز اندازه کردن ها رو با خط کش. اما اگر نتونست حتما مامان بهش کمک بکنه تا بتونه که راحت برش بزنه. بچه‌ها سعی کنین که حتما از روی خطتون برش بزنید. اگه یه ذره این طرف اون طرف شد اشکالی نداره، ولی سعیتون رو بکنین که تقریبا از روی خطی که مامان براتون کشیده برش بزنید. اینطوری خیلی خوشگل‌تر میشه. خب حالا باید این دو طرف قایقمو بچسبونم. 2 طرف این قوطی کبریت. اول بهش چسب میزنم، همین طرف و همین طرف. حواستون باشه بچه‌ها زیاد چسب زدن خوب نیست. آدم فکر میکنه اگه زیاد چسب بزنه بیشتر میچسبه، ولی اینطوری نیست. چسب مایع هم اینطوریه که وقتی چسب زدیم یه مقدار صبر میکنیم یا فوتش میکنیم یه خورده خودشو بگیره، بعد که میذاریم روی کاغذمون سریعتر میچسبه. حتما هم کم ازش استفاده بکنین. خیلی زیاد نریزید روی قسمتی که میخواید بچسبونید. اینو چسبوندم 2 طرف قوطی کبریتم. بکنم خوش شده دیگه. حالا میتونم 2 طرف قایقمو بچسبونم. خب از چسب ماتیکی استفاده میکنم و این قسمت‌های کناری رو چسب میزنم. خب خیلی با دقت. چسبم هنوز خوش نشده بچه‌ها. بذارین مطمئن شم که چسبیده. اینو من مجبورم یه ذره تندتر کار کنم. شما یه ذره تو خونه با آرامش انجام بدین که چسبتون باز نشه. خب این قسمتشو چسبوندم. این شکلی شد. خب حالا الان باید این قسمت کنارش هم چسب بزنم. اینجا هم چسب میزنم. بعد این 2 تا قسمت رو میچسبونم روی هم. مامانای عزیز توجه داشته باشید که کاردستی کودکانه است. قرار نیست تمام خطوط صاف باشه، تمام زوایا خیلی عالی به هم بچسبه. کاردستی کودکانه است. همون به نظر ما در واقع کثیف‌کاری ها خیلی زیبا میکنه کار بچه‌ها. خب این از دور قایقمون. حالا میخوایم از این سیخ‌های چوبی کمک بگیریم و بچسبونیمش داخل این قوطی کبریت. قبلش باید قوطی کبریتمو با یه مداد سوراخش بکنم. بذارین سوراخش بکنم. این سوراخ کوچولو میزنم روش که این سیخ چوبی رو بتونم بذارمش اون تو و اینجا وایسه اینطوری. خب حالا الان باید این بادبانای قایقم رو روش سوار کنم. برای بادبانا بچه‌ها 3 تا رنگ انتخاب میکنیم. من مثلا از رنگ بنفش استفاده میکنم، از رنگ نارنجی پررنگ. بذارید ببینم دیگه چی دارم. شما می نگاهی بکنید ببینید
تو وسایلتون چی دارین؟ مثلا قهوه‌ای هم خوبه. خب حالا از بادبان بالایی ما میخوام رنگ بنفش بزنم. یه مستطیل لازم داریم. اینو مامان باز برای شما میکشه. ببینید اینطوری. یه کاغذ، یه در واقع مستطیل میخوایم به این ابعاد، خیلی کوچولو میخوایم که از وسط تا بکنیم و بشه بادبانمون. اینو مامان برای شما میکشه و شما برش میزنید. ببینید این کارو میخوام باهاش بکنم. میخوام بذارم این دوتا خط رو هم و اینجا رو بکشم تا این تا بشه. برای بادبان پایینی که میخوام نارنجی باشه، اینو مامان بلندتر بذارید براش بکشید. یعنی اینطوری، این اندازه کافیه. مثلا اینو تا اینجا، اینو علامت میزنیم و میدیم تا فرزند هنرمندمون ببره. صاف. حالا احتیاج دارم که قهوه‌ای یه مقدار بلندتر باشه. اینو مامان میذارن این رو و حالا با این علامت میزنیم یکم بلندتر، مثلا انقدر خوبه. اینجوری علامت رو مامان برای شما میزنه و شما خیلی تمیز و مرتب شروع میکنید به قیچی کردن. ببینید سعی کنین از روی خط، گفتم براتون تمام تلاشتون رو بکنین تا خیلی تمیز در بیاد. اما اگه یه جاهایی یه کوچولو خراب شدم اشکالی نداره، دفعه بعدی بیشتر سعی کنیم. کاردستی بچه‌ها خیلی خوبه. وقتی کاردستی درست میکنیم فکرمون خیلی باز میشه. خب نگاه کنین، الان من میخوام که اینا رو هم تا کنم. این قهوه‌ایمو دوتا سرش رو به هم میرسونم، نگه میدارم، بعد اینجا رو سفت میکشم. چون اگه اینجا رو نگه ندارم این یه دفعه میاد عقب. اینجا رو سفت نگه میدارم و اینو فشار میدم، این اینجوری تا میشه. برای نارنجی من همین کارو میکنم. این دو لبش رو میارم کنار هم، سفت با دستم نگه میدارم و بعد اینجا رو میکشم. خب حالا لازم داریم که این بادبان ها رو روی قایقمون بچسبونیم. مرحله بامزه شد. خب بچه‌ها نگاه کنین، اینا رو بچینین کنار هم. هر کدوم که کوچولوتره باید بالا باشه. الان من بنفشم از همشون کوچولوتره. یه مقدار چسب میزنم، بعد در چسبمو میذارم، اینو یه ذره میچرخونم چسب لای این پخش بشه. بعد چوبمو میذارم این وسط، بعد آروم اینو میچسبونم. میخوام چوبم و کاغذا به هم بچسبن. حواسم باید باشه که نگاه کنم ببینم هر جا که نچسبیده دوباره چسبش بزنم، هیچ اشکالی نداره. دوباره این قسمت رو چسب میزنم، اما زیاد نه. بچه‌ها وقتی چسب میخواین بزنین اصلا لازم نیستش که چسبتون رو اینوری داریم چسب میزنیم دیگه از این ته فشارش بدیم. وقتی اینجوری باشه میبینین داره چسبش میریزه، خودش میریزه. لازم نیستش که شما خیلی چسب و فشار بدین. همینا باعث میشه کارمون کثیف میشه، چسباش میزنه بیرون. حالا اینجا یه عالمه چسب ریخته، من مجبورم ازش استفاده کنم و الا کارم خراب میکنه. با این یکی کاغذم چسبو از روش برمیدارم، چون اون یکی کاغذم هم قراره چسب بزنم دیگه. از همین استفاده میکنم، هم صرفه جویی میشه، هم کارم تمیزتر میشه. هیچ چسباش از این ور اون ورش نمیزنه بیرون. اینو میچسبونم. اینم یه خورده اینجوری میمالمش به هم تا چسبش پخش بشه. میذارم قسمت پایین بادبان کشتیم. بذارین درست بچسبه. خب اینم شد بادبانش. حالا میخوام که بالاش یه پرچم بذارم. بذارین ببینم رنگ قرمز فکر کنم خوبه بچه‌ها. رنگ قرمز خوشم اومد. به نظرتون خوب میشه بذارم اینجا یه رنگ قرمز بالا؟ آره خوبه. خب یه مثلث باید بذارین به مامان نشون بدم چطوری. یه مثلث میخواین مامان اینطوری برای فرزندتون بکشید. مثل نوک جوجه است بچه‌ها، میبینین؟ ازش به عنوان پرچم بالای کشتی یا قایقمون هم میتونیم استفاده بکنیم. خب این مثلثه، میخوام بچسبونمش این بالا. یه ذره از چسب مایع بهش میزنم. فقط بعد صرف نگهش دارم تا یکم خوش بشه. یه ذره بذاریم فوتش کنم. آره اینو بعد اینجا بذارم، نگهش دارم تا کامل خوش بشه. شما تو خونه وقت بیشتری دارین، یه خورده با صبوری، پرحوصله، یه خورده دقت کنین تا خوشگل در بیاد و تمیز بشه. خب فکر کنم
خوش شده. حالا من یواش تکونش میدم که نیفته، شما ببینیدش. خب حالا میخوام قایقمو بچسبونم توی دریامون. اول باید ته این جعبه کبریتمو یه ذره چسب بزنم و اینو مثلا اینجا بچسبونمش. به نظرم جاش خوبه. بازم هر جوری که هر جایی که خودتون دوست داشتید با مامان هم فکری کنید و بچسبونید. بذارین یه فشارش بدم بچسبه. فکر کنم این جاش خوبه. خب حالا میخوایم براش دریا، یعنی موج دریامون رو درست کنیم. من چند تا موج دریا اینجا دارم مامان. ببینید برای فرزندتون بذارم کنار. میخوایم چند تا موج دریا درست کنیم. چون دریا موج میزنه، یه جاهای کف میاد. میتونیم از کاغذ سفید استفاده بکنیم. یه جاهای آب پر رنگ میشه، یه جاهای کم رنگ میشه. میتونیم از کاغذ رنگی مختلف استفاده بکنیم. من از این کاغذ رنگی استفاده میکنم. ببینید کم رنگشو دارم. میخوام چند تا نوار باریک برای موج آبم درست کنم با رنگ پررنگ. مامان برای شما چند تا خط میکشن اینطوری و شما این خطا رو باید خیلی با دقت شروع میکنیم به برش زدن این موجهای آب. بچه‌ها توی موج آب میتونین از رنگ سبز کم رنگ هم استفاده بکنین. بچه‌هایی که خونه هاشون شمال یا جنوبه حتما دریا رو دیدن که یه رنگ سبزی هم توش داره. به خاطر جلبک‌های ته دریاست. سعی کنین که توی کاردستیاتون از رنگ‌های مختلف و چیزهای جالب استفاده بکنین. اگه یاد بگیرین که خیلی با دقت به اطرافتون نگاه کنین، همیشه کارتون خیلی قشنگ‌تر میشه. الان به خاطر اینکه من سبز ندارم فعلا فقط آبیا رو میچسبونم، اما شما میتونین دقت کنین اگر آبی کم رنگ سبز کم رنگ تو خونه داشتین، همراه این آبیا سبزم بچسبونین. حالا برای موج آبمون اینجا رو چسب میزنم، باز چسب نمیزنم، یه نقطه چسب میزنم، دوباره چسب نمیزنم، یه نقطه چسب میزنم. این کاغذم رو میچسبونم توی نقطه ها. ببینید اینطوری تا بشه موج آب. بذارین یه ذره نگهش دارم نپره یه دفعه کاغذم خوش بشه. خب حالا یه دونه پررنگ زدم، یه دونه کم رنگ میخوام اضافه کنم بهش. این دفعه از این ور شروع میکنم. یه دونه چسب میزنم، فاصله میدم، دوباره چسب میزنم، یه فاصله میدم، دوباره چسب میزنم. حالا اینو میچسبونم، دوباره قلمبه باشه موج آب. بعد اینجاشو میچسبونم، دوباره فاصله میدم، اینو میچسبونم. بعضی وقتا بعضی موجای آب خیلی بلنده وقتی که دریا طوفانیه. میتونیم بعضی موجا رو مثلا اینجوری انقدر بلند بذاریم. بعد میتونیم نهنگ درست کنیم، نهنگ رو بچسبونیم توی این دریامون. هر جوری که خودتون دوست دارید بهش فکر کنید، با مامان مشورت کنید، بعد تو کاردستیتون بسازید. الان من اینجا 2 موج کوچولو پشت قایقم گذاشتم. فکر کنم شما از اون زاویه نبینید ولی میچرخونمش که ببینید. بعدا دوباره دارم یه موج دیگه میذارم. این یکی موجم رو بلند میذارم. بچه‌ها میبینید از اونجا؟ میخوام شما ببینید موج من خیلی بلنده. شاید یه موقعم طوفان شده این موجه یه ذره اومده بالا. خوبه. فقط حواسم باشه که اینا نپرن. باید نگهشون داریم تا قشنگ خوش بشه. یه جا موجم یه ذره اضافه بود قیچیش کردم. اشکالی نداره. خب حالا میتونیم به این دریامون یه ماهیای قرمز خوشگلی اضافه بکنیم. من قرمز دوست دارم دیگه. شما اگه دوست داشتین میتونید ماهیای رنگای مختلف درست بکنید. ببینید ماهی بهتون یاد بدم. یه دونه قطره، یه مثلث. دوباره یه دونه قطره چاق و توپل، یه مثلث. یه قطره کوچولو، یه مثلث. این میشه ماهی. بچه‌ها ببینید چقدر راحت. اینو اگه خودتون بلدید بکشید، اگه بلد نیستید مامان براتون میکشه. بعدم با دقت از رو شروع بکنیم به بریدن. ماهیتون میتونه شکل‌های مختلف داشته باشه. خودتون هر جوری که دوست دارین میتونین ماهیاتون ببرین. میتونین رنگ‌های مختلف بهش بدین. میتونین ماهیتون که درست کردین بچه‌ها براش پولک‌های خوش رنگ بذارید. و از مامان بپرسید شاید تو خونه دکمه‌های کوچولو یا پولک داشته باشید. از اونا استفاده بکنید و اینا رو خوشگلش کنید. اگرم نداشتید میتونید با کاغذهای رنگی مختلف اینا رو بچسبونید بهش، براش پولک‌های رنگی درست بکنین. من ماهیامو میچسبونم. یه بچه‌ها براش چشم نذاشتم. یه دونه چشم میذارم،
یه آبشوش، یه دهن، یه چشم، یه آبشوش، یه دهن، یه چشم، یه دهن و یه آبشوش. خب حالا میخوام اینجا ماهیامو بچسبونم. بچه‌ها حواستون به ماهیای من باشه نیفته ها، اگه افتاد بهم بگین. یه ذره فوتش کردم، میخوام بچسبونم ماهی کوچولو رو اینجا. باید با دستم یه ذره نگهش دارم. بچه‌ها اگه افتاد خبر بدید بهم. دوباره میچسبونمش، اگه بیفته اشکالی نداره. دوباره یه ماهی دیگه و یه ماهی دیگه چسب میزنم، یه ذره میذارم چسب تو هوا بمونه، بهتر خوش میشه. خب این ماهی بزرگه رو میچسبونمش اینجا. نگاه کنین بچه‌ها، ببینین خوب شد؟ شما هم نظر بدین. این ماهی رو کجا بزنم به نظرتون خوشگل معلوم باشه؟ اینجا بذارم بچه‌ها یا اینجا خوبه؟ فکر کنم همینجا خوبه، بهتر میبینیدش. هم فکری کردن خیلی خوبه بچه‌ها، موقع کار دستی از مامان هم فکری بگیرید، ولی بریش زدنش خودتون انجام بدین، چون قرار شما دستتون قوی بشه. مامان به اندازه کافی دستش قوی شده، بزرگ شده، الان قرار شماها دستتون قوی بشه. ببینید خوشگل شد قایقم. شما حتما درست بکنید بچه‌ها. خب عکساشم برام بفرستین که ببینم. خدا نگهدار.